صلح و وحدت را اساس و خلق و ملت را سما، برقراری نظام و هادی است در کار ما. صاحب عنوان و سعادتمند و فخر علما، پیشوای ملت ما را نگه دارد خدا. جنگ را از بین برد و ملک را آرام کرد، هر گروه متحد و سرکشان را رام کرد. هر چی کار کرد آن را بهر خود نه عام کرد، پیشوای ملت ما را نگه دارد خدا. قانون و قانونگذاری را برای ما نوشت، حاکمیت را نمود او استوار و ماند خیشت. کشور ما را چوباغ کرد مانند بهشت، پیشوای ملت ما را نگه دارد خدا. تاجیکستانی عزیزم کرده مشهور جهان، یا که نوروزی عجم را جشن بین مردمان. دانیا را با شاکر و دعاگو هر زمان، پیشوای ملت ما را نگه دارد خدا.